طریقی که شما دارید میرید، کاری که شما دارید میکنید، جهتگیری شما، نصرت خدا یعنی نصرت دین خدا، یعنی نصرت ارزش‌های الهی. این نصرت خدا یعنی اگر تو این جهت حرکت بکنید پیروز خواهید شد، خدا شما رو کمک خواهد، البته به شرطی که حرکت کنید، نه اینکه بگید، عمل کنید. این یه سنت الهی است. لئن شکرتم لازیدنکم. اگر نعمت الهی رو در جاش مصرف کردید، خدا اون نعمت رو بر شما زیاد خواهد. این سنت الهی. الذین جاهدوا فینا لنهدینهم سبلنا و ان الله لمع المحسنین. این سنت الهی است. اینا همه سنت الهی است. من یه وقتی تو همین جلسه تو همین حسینیه گفتم که وقتی که حضرت موسی بنی اسرائیل رو برداشت و حرکت کردن شبانه به طرف دریا که بگریزن از اونجا و برن، حالا فرداش بود، پس فرداش بود، درست تو تاریخ مشخص نیست، فرعونیا فهمیدن اینا رو دنبال کردن، منتها اونا پیاده و با زحمت، اینا با اسب و سواره نزدیک اونا رسیدن. فلما تراءت الفئتان، اصحاب موسی رو کردن به موسی. وقتی که نزدیک شدن که دیده می شدن، گفت انا لمدرکون. اصحاب موسی بنی اسرائیل ترسو و کم یقین به موسی گفتن الان انا لمدرکون، الان میان ما رو میگیرن، پدرمون در آمد. حضرت موسی فرمود کلا، هرگز، ان معی ربی سیهدین. این سنت الهی است. خدا با منه. اینا سنت های الهی.